سلام دوستان، وقتتون بخیر. ما برای یادآوری یکی از مهمترین جنگ‌های ایران و توران زمین اومدیم به موزه پارس تا سری به این موزه بزنیم و با این جنگ، یعنی نبرد 11 رخ یا 12 رخ یا رزم گودرز و پیران بیشتر آشنا بشیم. بریم وارد موزه پارس بشیم. ایران و توران پیوسته با همدیگه جنگ داشتن و این جنگ ها حدود 400 سال طول کشیده. یکی از مهمترین این جنگ ها جنگ 11 رخ یا 12 رخ یا نبرد گودرز که فرمانده ارتش ایران بود و پیران که فرمانده ارتش توران بود شکل گرفت. این جنگ بعد از کشته‌های بسیاری که داد، در نهایت فرماندهان دو سپاه تصمیم گرفتند به نبرد تن به تن بپردازند و 10 پهلوان از ارتش ایران انتخاب شد و 10 پهلوان از ارتش توران. خب 10 پهلوان از ارتش ایران و 10 پهلوان از ارتش توران انتخاب شد. این 10 پهلوان با همدیگه مبارزه کردند و نبرد 11 بین گودرز فرمانده ارتش ایران و پیران فرمانده ارتش توران بود. خب میریم تا با این پهلوانان بیشتر آشنا بشیم. اول در مورد این نقوشی که اینجا هست باید این رو در نظر داشته باشیم که این نقوش مربوط به کاخ خورشید هست که در روزگار قاجار ساخته شد و بعد که این کاخ تخریب شد ازاره های این کاخ رو به موزه پارس انتقال دادن. کاخ خورشید کجا هست؟ کاخ خورشید دقیقاً سمت چپ موزه پارس قرار داشته، روبروی ارگ کریم خانی. سمت نه، همین پارکی که کنار هست تخریب شده، این بازمانده اون کاخ خورشید هست. نفر اولی رو که اینجا داریم گودرز فرمانده ارتش ایران هست. جدا از رستم و دیگر پهلوانان، یکی از افرادی که در این نبردهای طولانی بسیار جانفشانی کرده جناب گودرز هستند. معروف هست که در این جنگ‌ها بیش از 20 پسر خودش رو از دست داد. فرمانده ارتش توران گودرز هستند. نفر دومی که اینجا داریم گرویگره هست که از پهلوانان ایرانی بود. نفر بعدی فروحال یا فروحل هست. البته اینجا نقوشی که هست این پهلوانان به ترتیب چیده نشدن، بلکه بعضی از این پهلوانان ایرانی هستند، برخی تورانی هستند، بعضی از اینها اصلا تاریخی هستند. آره، اینجا فروحل یا فروحل رو داریم. اینجا گرگین میلاد رو داریم. گرگین میلاد خودشون فرزند میلاد بودن، یعنی نام پدرشون رو بر فرزندشون هم گذاشتن. میلاد گرگین که حالا اینجا گرگین رو داریم، پسر ایشون، بسیار فرد بادخواری بودن و همیشه ارتش که میخواست به جنگ بپردازه مست و خمار رو تازه میخواست خودش رو جمع کنه و بیاد برسه. همیشه خواب بود و یا مست بود و به تنبلی معروف هست. تو یکی از این نبردها این میلاد گرگین 2 نفر از تورانیان رو شکست داد. کسی که همیشه تنبل بود، دیر میرسید، ایرانی‌ها جوری تورانیان رو شکست دادن که ایشون 2 نفر رو کشت و بعد از اون ضرب المثل شد که ز ترکان چنان بخت برگشته بود که میلاد گرگین 2 تن کشته بود. آره، ایشون هم گرگین میلاد رو اینجا داریم. اینجا برزو رو داریم.
که برزو توی تاریخ معروف هست که هم با عنوان پسر رستم از دیگر پسران رستم جدا از سهراب، یکی از پسرانش برزو بود، یکی از پسرانش فرامرز بود. ما منظومه برزونامه، فرامرزنامه از این افراد به یادگار داریم. توی بعضی از منابع هم پسر سهراب این رو معرفی کردن. فرد دیگه‌ای که داریم گستهم هست. گستهم پسر نوذر هست. از دیگر افراد باز توس داریم. توس و گستهم هر دو پسر نوذر بودن از سلسله نوذریان. اینجا بهمن رو داریم. بهمن پسر اسفندیار بود که بعدها معروف هست اومد انتقام پدر خودش رو یعنی اسفندیار رو از خاندان رستم گرفت و پسر رستم و برادر رستم رو کشت. اینجا اسفندیار رو داریم. بهمن پسر اسفندیار هست. یعنی فقط رستم سهراب نداشته؟ نه، رستم چند تا همسر داشته. یکیش مهرناز بوده، یکیش تهمینه بوده، دو سه تا خانم دیگه هم بودن که فراموش کردم. آره. و حتی یکی دختر داشته، بانو گشسب، که ما یک باز منظومه‌ای داریم، بانو گشسب نامه، مربوط به دلاوری‌های این بانو هست، اما نامه ایشون توی شاهنامه نیومده. اینجا بهرام چوبین رو داریم. حالا بهرام چوبین یک شخصیت تاریخی هست، ربطی به این نبرد نداشته، اما زمانی که کاخ رو ساختن، کاخ خورشید رو، از تمام پهلوانان ایران توی این کاخ استفاده کردن. به همین خاطر شخصیت‌های تاریخی در کنار شخصیت‌های اساطیری قرار گرفتن. اینجا رستم زال رو داریم و میفرماد که جهان آفرین تا جهان آفرید، سواری چو رستم نیامد پدید. و اینجا گرز گاوسار رستم رو داریم که بسیار معروف بوده. در کنار رستم فرامرز رو داریم. ایشون یکی از پسران دیگه رستم هستن. همونجور که اشاره کردیم منظومه فرامرزنامه مربوط به دلاوری‌های ایشون هست. اینجا باز پشوتن رو داریم. ایشون هم از پهلوانان ایرانی بودن. در کنار پشوتن ریو رو داریم و در کنار ریو بیژن رو داریم. بیژن و منیژه که توی تاریخ معروف هست، شبی چون چاه بیژن تنگ و تاریک، که توی یک چاهی در توران زمین اسیر میشن و رستم برای نجات ایشون عازم توران میشن. این سفر رستم به توران فقط مربوط به نجات یکی از دلاوران ارتش ایران نبوده، بلکه بیژن نوه دختری رستم هم بودن، فرزند بانو گشسب بودن که گفتیم بانو گشسب هم از دختران رستم بود. آره، برای نجات در واقع نوه دختری خودش عازم توران میشه. در کنار بیژن روحام رو داریم. جنگای ناموسی دقیقاً. آره، باز روحام هم که توی تاریخ داریم. ایشون هم مثل گرگین میلاد پیوسته مس بودن. توی ماجرای رستم و اشکبوس با ایشون آشنا میشیم که رستم خیلی ایشون رو سرزنش میکنن. در کنارش قارن رو داریم که در مازندران ساکن بودن و از خاندانهای مهم دوره اشکانی هم خاندان قارن که بعدها کارن و کارن از همین خاندان اومده. در کنارش هجیر رو داریم که تلفظ صحیحش هجیر هست که هجیر میگیم. آره، امروز میگیم آره هجیر درستش هست. و اینجا بهرام رو داریم، زنگشاوران، و آخرین فرد الوار نیزدار رستم هست. نتیجه این جنگ چی میشه؟ این 11 تا سواری که از ایران بودن و 11 تا سواری که از توران با پیروزی ایرانیان همه حریفهای خودشون رو شکست میدن و ایرانیان شکست سنگینی رو بر تورانیان وارد میکنن. خدمت جناب استاد زاره هستیم و
توی کانال جدیدی که درست کردیم در مورد حکایت‌ها، داستان‌های شیرین از ایران باستان، شاهنامه و چیزهای دیگه صحبت می‌کنیم. درود و ارادت، امیدوارم که خوب باشین دوستان. ما طبق تصمیمی که گرفتیم قرار بر این شد که یک سری سلسله برنامه‌ها در رابطه با تاریخ، فرهنگ و ادبیات ایران آماده کنیم و سراغ این موضوع کمتر پرداخته شده بریم و امیدوارم که به نتایج مثبتی برسیم. جهان چون بزاری برایت همی، بدون نیک روزی سرایت همی. چو بستی کمر بر در راه آز، شود کار گیتیت یک سر دراز. به یک روی جستن بلندی سزاست، اگر در میان دم اژدهاست. شبیخون کند تا در خان من، از ایران بیازند بر جام من. دلاور شدن مردم نادلیر، گوزد اندر آمد به بالین شیر. بر این کینه گر کار سازیم زود، وگر نه برآرند زین مرز دود. سپهدار ترکان برآرست کار، ز لشکر گزید آن زمان 10 سوار. ابا اسب و ساز و سلیح تمام، همه شیرمرد و همه نیک نام. همانگه ز ایران سپه پهلوان، بخوانند آن زمان 10 سوار جوان. برون تاختند از میان سپاه، برفتند یک سر به آوردگاه. بینداخت خنجر به کردار تیر، بیامد به بازوی سالار پیر. چو گودرز شد خسته بر دست اوی، ز کینه بخشم اندر آورد روی. بینداخت ژوپین به پیران رسید، زره بر تنش سر به سر بردرید. ز پشت اندر آمد به راه جگر، بغرید و آسیمه برگشت سر. برآمدش خون جگر بر دهان، روانش برآمد هم اندر زمان. چو شیر ژیان اندر آمد به سر، بنالید با داور دادگر. بر آن کوه خارا زمانی تپید، پس از کین و آوردگاه آرمید. زمانه به زهراب داده است چنگ، به درد دل شیر و چرم پلنگ. چنین است خود گردش روزگار، نگیرد همی پند آموزگار.